به نام یاد خدا، خوش آمدید به افغان اکادمی. به ادامه دروس MySQL امروز میاییم MySQL statements را میخوانیم. پس میریم درس ما را آغاز میکنیم. خب دیگه میاییم update statement را میخوانیم. مثلا این قسمت ما یک دیتا را دارم در دیتابیسم. مثلا دیتای ما را اگر اینجا بیاییم سیتیش کابل است. ما اینمی ریکارد اول خودم میخوایم که تغییر بدم دیتاش و یا هم اپدیتش کنم. یک طریقش است که شما میتونید در خود اینترفیس بیاین، سر یکیش کلیک کنین و اینجا دیتاش تغییر بدین، اتوماتیکلی خودش تغییر میخوره. اما از طریق کیوری چگونه این کارو میکنید؟ این کار یعنی از طریق اینترفیس خوب نیست. خوب است که تمام کار شما از طریق کیوری کنین، کاماند لاین کنین، چون شما پروگرامر هستین. اینقدر پروگرامر باید از طریق اینترفیس کار نکنه، اینقدر که از طریق کیوری باید کارهای خود انجام بده. خب چطور ما میتونم که این دیتای خود توسط کیوری اپدیت کنم؟ اگر بین اینجا در قسمت اپدیت کلیک کنین، این اتوماتیکلی امو استیتمنت اپدیت براتون نوشته میکنه. شما میتونید از این استفاده کنین و خودتون میتونین که نوشته کنین اپدیت کدام تیبل یوزرز. بعد از او set کو. اینجا میتونین که تمام کالم‌ها را اگه میخواین تغییر بدین و یا هم یک کالم میخواین تغییر بدین، شما میتونین که نوشته کنین، هیچ مشکل نداره. میگم set کو نیمه بعد از او اینجا میگم که مساوی. set کو نیمه بعد از او مساوی. نیمه به چی set کنه؟ میگم نیمه set کو به فانوس. بعد از او میگم که کاما میتیم. بعد از او میگم که ایمیل set کو به fanus@me.com. خب یا را خود set میکنه، اما کدام کالم باید اینجا where condition استفاده کنیم. اگر where condition استفاده نکنیم و این اکزیکیوت کنم، این تمام دیتایی که در تیبل ماست تمامش نامش فانوس میکنم و ایمیلش با fanus@me.com. اما ما این کار نمیخوایم، هرگز این کار نکنیم. تمام دیتایتون خراب میشه و یا هم تمام دیتایتون هم یک ریکارد میگیره. میگم where بعضی کاندیشن باش بتون where id is equal to 1. اما id که اول از نام و ایمیلش بر ما تغییر بده. شما میتونید اینجا دیگه چیزا نوشته کنیم. مثلا میتونید که سیتیش هم تغییر بدین. درست است؟ هر سیتی که میخواین مثلا نوشته میکنم که سیتیش نیویورک است. درست؟ و حالی اگر اکزیکیوت کنم، ببینید ریکارد اول ما تغییر خورد. و اگر بیایم اینجا شو کنم، ببینید ریکارد اول ما اول احمد بود، حالا ببینید فانوس اتمی و سیتیش هم چی شده؟ نیویورک بود. قبلا سیتیش کابل بود. درست است؟ این رقم شما میتونید که از اپدیت استفاده کنید. نوشته میکنید که اپدیت بعد از نام تیبلتون که یوزرز است، بعد از set، بعد از کالم ها رو نوشته میکنم و مساوی با ولیو و در آخرش where condition. خب اینجا خب ما فعلا گفتیم که آیدی یک تغییر بده، اما ما اینجا میگم تمام جایهایی که سیتیش مساوی هست با میایم اول میبینیم سلکت میکنیم. میگم سلکت کو سیتی را from users where سیتی مساوی است با نیویورک. اول میبینیم که چند ریکارد ما هست که سیتی نیویورک در خود داره. میگم که نیویورک باشه. ببینید دو ریکارد ما هست که سیتی نیویورک در خود داره. اگر ما بخوایم امیر آیدیش هم شو کنم، میگم آیدیش هم بر من نشان بده که آیدی از یا چند است. آیدی و سیتیش بر من نشان بده. ببینید آیدی یک سیک است، سیتیش نیویورک است. خب میایم چی میکنیم که میگم اپدیت کو یوزرز و set کو. درست؟ set کو سیتی را مساوی به میگم سیتی را کابل کو where. اینجا میگم که سیتیش مساوی است به نیویورک. حالا تمام سیتی هایی که سیتیش مساوی به نیویورک است، وارا سیتی هاش به چی تغییر میده؟ به کابل. توسط اینی ویر کلاس شما حالا میتونین که چندین ریکارد تغییر بدین. پیشتر که مثلا یک آیدی را میخواستم تغییر بدم، آیدی را مساوی به امو آیدی میکردم که امو یک آیدی را تغییر بده. اما اینجا ما میخوایم که تمام ریکارد هایی که سیتیش نیویورک است رو با کابل تغییر بدم. با این اکزیکیوت کنین، ببینین گفته که two row affected، یعنی دو دانه دیتا تغییر خورد. ببینین اینی اولام چی بود؟ نیویورک بود به کابل تغییر داده. سومم که به نیویورک بود به کابل تغییر داده. یعنی شما میتونین که هر چقدر دیتایی که اینی ویر کاندیشن باش ست میکنه او را بر شما تغییر میده.
این بود طریقه از این که ما چطور دیتا را اپدیت کرده میتونیم در واسط MySQL و متوجه باشین که هرگز بدون کاندیشن اپدیت کیوریش رن نکنین. یعنی تا که ویر استفاده نمیکنین و اسپسیفای نمیکنین، یعنی نمیگین که اینی ریکارد ما میخوایم تغییر بدیم، وقتی که اگر این اکزیکیوت کنین تمام دیتای شما رو چی میکنه؟ خراب میکنه و یا هم تمام دیتا شما رو اپدیت میکنه با اون چیزی که شما نوشته کردین. خب این را فهمیدیم. حالا چطور ما میتونیم یک ریکارد در دیلیت کنیم از دیتابیس؟ چطور میتونیم یک ریکارد در دیلیت کنیم از یک تیبل؟ اگر ما حالی میتونیم از این قسمت هم اپشن دیلیت دارم، ما میتونم از اینجا هم دیلیتش کنم و از طریق کیوری چطور کار کرده میتونیم. میگم که دیلیت کو from، بعد از او نام تیبل ما چی است؟ یوزرز. where. اگر where نتو میره اکزیکیوت کنم همه چیزی که است در تیبل یوزرز بر ما دیلیت میکنه، اما ما باید where بگیم که ما چی را میخوایم دیلیت کنیم. میگم او را دیلیت که آیدیش چی باشه. اگر این یک بگیریم آیدی یک خود در دیتابیس ما نیست، یا بر ما چی میگه؟ ببینین صفر، یعنی هیچ دیتای دیلیت نشد. و اگر این دو بگیریم اینجا ببینین دیتای ما دیلیت شد. خب با جز از اینکه جمع ساوی از شما از اون کاندیشن های گذشته یا اپراتور های گذشته شما میتونید استفاده کنید. میگم تمامش دیلیت کو که آیدیش بزرگتر هست 2 هست، اما میتونیم میره بگیم که کوچکتر از 5 ریکاردایی که از کلش دیلیت کو. اگر بیاین این را اکزیکیوت کنین و اکزیکیوت ببینین 2 ریکارد دیلیت شد. اگر حال بیایم اینجا از آیدی با 5 با پایین تمام ریکاردهای ما رو دیلیت کرد. شما میتونید که یعنی از اپراتور بعد از ویر کلاس استفاده کنین که مشکل نداره. اینجا هم آپشن دیلیت است که من میتونم ازش استفاده کنم. خب اینجا میگم که ویر و اینجا میگم که آیدی و میتونم اونمو کاندیشن هایی که در گذشته خواندیم در درس گذشته بیخی اونمو چیزا رو ما میتونیم بازیش استفاده کنیم که آیدیش مثلا بیتوین باشه، در بین از 5 اند و تا 10 باشه. درست است؟ اگر اکزیکیوت کنم ببینین از 5 تا 10 6 ریکارد بود کلش دیلیت کرد. اگر حال بیایم ریسرچ ببینین مستقیم 11 شده. دیگه این بود طریقه از اینکه ما چطور میتونیم دیتا را از دیتابیس دیلیت کنیم. اما گفتم متوجه باشین اگر ما بیایم ببینین تمام دیتای میجی است که ما براتون اگزمپل نشون دادم و اگر اینجا بیایم بگیم که دیلیت، خب میگم دیلیت و اینی ویر کلاس نمیتونم، میگم دیلیت فرام یوزرز و اگر این را اکزیکیوت کنم ببینین تمام دیتای ما را دیلیت کرد. 54 دانه ریکارد یعنی تمامش دیلیت شد. هرگز اگر شما مطمئن نیستین یعنی نمیفهمین باید متوجه باشین که تمام دیتایتان از تیبلتان دیلیت نکنین و ویر کاندیشن استفاده کنین، اما در جایی که ضرورت مشکل نداره میتونین تمام دیتا رو دیلیت کنین. خب این بود درس امروز ما. وقت خوش داشته باشین. خدا حافظ.